حاضرین گرامی، به تالار وبینارها و کنفرانس‌های دانشگاه آنلاین زن خوش آمدید. تیم تکنیکی عملیات وبینارها و کنفرانس‌های تصدی نشرات آنلاین محترمانه از تمامی اشتراک کنندگان و برگزار کنندگان برنامه موارد ذیل را جهت حفظ و تنظیم امور تقاضا می‌نمایند. 1. برای مهمانان و دستاندارکاران برنامه که به صورت مستقیم در آجندا سهیم هستند، رول و یا نقش کوهاست داده شده است که دارای یک سلسله مسئولیت ها و صلاحیت هایی هست که می خواهیم متوجه آن باشید. لطفاً در بخش های هاست منیجمنت که شامل روشن و خاموش نمودن مایک های سایر حاضرین، صلاحیت های کمره و صفحه، صلاحیت های ریاکشن و چت باکس و حاضری و اجازه نامه ورود می باشد مداخله ننمایید. این بخش مربوط تیم تکنیکی دانشگاه می شود. ضمناً در صورت روشن ماندن مایک های حاضرین و یا بیرون نمودن اشخاص و افراد ناخواسته از جلسه اقدام ننمایید. در صورتی که تعداد اشتراک کنندگان به حد اعظم برسد، تیم تکنیکی برای ثبات و نظم جلسه لینک را بسته نموده و ممکن در حدود 50 ست اضافی را به شکل رزرو خالی نگه دارد. از این رو در صورت آمدن درخواست های اشتراک شما اقدام به اکسپت نکنید. از همه مهمتر این که اگر می‌خواستید جلسه را نسبت به هر مشکلی ناخواسته وقت‌تر از مدت زمان معین ترک نمایید و یا به هر دلیل که شده است، لطفاً از فشار دادن گزینه End the call for everyone که بعد از کنسل برایتان ظاهر می شود جداً خودداری نمایید. حتی ترجیح می دهیم که از گزینه کنسل به صورت کلی پرهیز کنید و مستقیما تب و یا برنامه گوگل میتتان را کلوز یا بسته کنید. 2. از سایر حاضرین و اشتراک کنندگان در برنامه تقاضا به عمل می آوریم تا پیام های چت باکس را صرفاً غرض سوالات و مسائل مرتبط با برنامه استفاده نمایند. هرگاه معلومات غیر مرتبط توسط افراد پرسیده شد، ممکن شخص مذکور از جلسه حذف گردد. بر علاوه از همه حاضرین جدا تقاضا به عمل می آید تا از علامت بلند نمودن دست هرگز در جریان برنامه استفاده نکنند. این گزینه صرف در بخش سوالات و جوابات مورد استفاده قرار می گیرد. شما می توانید جهت ابراز نظرتان از بخش ریاکشن ها استفاده کنید و در استفاده از آن نیز منصفانه عمل نمایید. لازم به ذکر است که هرگاه در جریان برنامه ارتباطتان قطع شد و یا بیرون شدید، دوباره می توانید از طریق لینک اصلی وارد شوید. همچنان اگر با کدام مشکل تکنیکی برخوردید می توانید با مدیر صاحب مربوط که با شما لینک برنامه را شریک ساخته است در تماس شوید و اگر مشکل اساسی داشته باشید آنها تیم نشرات را در جریان خواهند گذاشت. 3. آجندای برنامه با سایر اشتراک کنندگان از قبل در اشتراک گذاشته شده است. از این رو تغییرات در آن و یا درخواست تغییر در روند آجندا سبب مشکلات برای تیم عملیات وبینارها و کنفرانس ها خواهد شد و سایر مقامات دانشگاهی تقاضا به عمل می آید که در این زمینه با ما همکار باشند. تشکر از حضور پربارتان. خوش آمدید. شما چون آفتاب پرصفایید، شما نوری ز درگاه خدایید. چراغ معرفت روشن نمودید، شما فخر وطن استاد مایید. حلیم و پاک هم بشکسته نفسید، ز کان گنج و دانش بی بهایید. بدانم نامتان ماند به تاریخ، به قلب مردمان کشور گشایید. شما یک مخزن گنج کتابید، ز گنج دنیوی دائم جدایید. شما را گنج دانش پایدار است، به اولاد وطن خود رهنمایید. سپاس و ستایش مر خدای را جل و جلاله که آثار قدرت او بر چهره روز روشن تابان است و انوار حکمت او در دل شب تار درفشان. به نام آن علیمی که شعله عشق به تدریس و تعلیم را
در فانوس سینه پرمهر آموزگاران و استادان روشن نمود و ستایش و سپاس کردگاری را سزاست که بر پیوستگی ذرات بنیاد هستی نهاد و با پیوند جانها بوستان زندگی را از علم و دانش بارور ساخت. گرمترین درود و پرشورترین سلام نثار راه شما که جویندگان راه دانش و پویندگان بینیید و سلامی مگرمی خورشید هم نثار رئیس و بنیانگذار دانشگاه آنلاین زن جناب محترم کهنیار عبدالفرید سالنگی، محترم کهنمل سهیلا عرفانی معاون صاحب علمی، محترم استاد عادل زمانی معاون امور محصلان، معاون صاحب اداری و اعضای محترم هیئت رهبری دانشگاه، جناب محترم دکتر محمد ظریف علم سانکسای، محترم دکتر زمیر سمرای، محترم دکتر نصرت الله، محترم دیپلم سید احمد ابراهیمی و محترم استاد فایز زیرک، رؤسای محترم دانشکده‌های شانه صاحبانه، آمر صاحبان عزیز، مدیر صاحبان، استادان عزیز، محصلین ارجمند و تمامی شما فرهیختگان و فرزانگانی که افتخار حضور در برنامه امشب را بخشیدید. و ویژه برنامه امشب تحت عنوان تجلیل از روز معلم و جشن آغاز سمستر بهاری سال 1404 دانشگاه آنلاین زن خوش آمدید. بهترین شادباش‌ها و صمیمانه‌ترین خوشامدها را که از اعماق وجودمان برمی‌خیزد پذیرا باشید. با قلبی سرشار از نور، اندیشه آکنده از مهر و ذهنی انباشته از برترین ها، روز سترگ و شکوهمند مقام معلم و آغاز سمستر جدید خزانی را گرامی می‌داریم. مهربانی وجودش بود، شرافت سکوتش بود، امین و صادق لقبش. بله، او زیباترین و شریفترین مخلوق خدا بود. پاکترین و کاملترین درودها بر شما ای معلم بشریت و پیامبر مهربانی ها. ضمن عرض خیر مقدم مجدد و تمامی شما عزیزان و فرهیختگان در آغاز برنامه دعوت میکنم به شنیدن صوت دلنشین و تلاوت زیبا از محترم بانو زهره میرزاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نن ورځ د هغه لمر د ستاینې ورځ ده چې زموږ د ذهنونو تیاره په رڼا بدلوي. معلم هغه ستوری دی چې د راتلونکي پر یو لارښوونه کوي او د نسلونو په زړونو کې د پوهې او هیلو مشعل بلوي. لکه شاعر چې وایي معلم د پوهې څراغ دی، که هغه نه وای ژوند به تیاره و. زه د دې سپېڅلې ورځې په ویاړ ټولو درنو استادانو ته د زړه له کومې مبارکي وایم. ورځ دې مبارک. تاسې ټولو درنو حاضرینو ته د تود هرکلی وړاندې کوم. مننه کوم له اغلې زهره میرزاد څخه چې په خپل خوږ او ښکلي تلاوت سره یې دې ښکلي ماښام ته لا ښایست ور په برخه کړ.
د پروګرام په دې دقایقو کې ستاسو د درنو حاضرینو په اجازه غواړم د ښځې آنلاین پوهنتون یوه لنډه معرفي ولرم. د ښځې آنلاین پوهنتون کله چې د زده کړو دروازې په انجونو باندې وتړل شوې، خپل فعالیت یې په 2022 د دسمبر په 28 کې هر یو ښاغلی پوهنیار عبدالفرید سالنګي او میرمن فریده حیدري په مرسته پیل کړ، چې د دوی په زیار او نه ستړي کېدونکو هلو ځلو د علم ډیوه د یو روښانه لمر په څېر وځلېده او د تعلیم نه پاتو خویندو لاسنیوی یې وکړ، چې دا یو ستر ابتکار او لاسته راوړنه ده چې د دوی په زیار او هلو ځلو پر مټ لاسته راوړل شوې ده. اوسمهال په دې پوهنتون کې اوسني او مخکني دولتي او خصوصي استادان او زیات شمیر علمي او فرهنګي وطنپال او په علم مین شخصیتونه خپل با ارزښته وخت یې د دې هېواد د راتلونکي نسل د هیلو د پوره کېدو لپاره پرته د کوم مادي او رضاکارانه معیاري ډول وقف کړی دی. د دې هر یو نه د زړه له تله منندوی یو او د الله تعالی نه ورته په دارایینو کې د سرلوړۍ او سعادت غوښتونکي یو. اوسمهال د ښځې په آنلاین پوهنتون کې په 14 بېلابېلو پوهنځیو کې لکه معالجوي طب، ستوماتولوژي، فارمسي، قابلګي، حقوق، اقتصاد، نرسنګ، انجینیري، کمپیوټر ساینس، ژورنالیزم، شرعیات، ښکلا هنرونه، ښوونه او روزنه، ارواپوهنه، کړنې او د ژبې او ادبیاتو پوهنځیو کې شاوخوا 14,000 محصلین په زده کړو باندې بوخت دي. په دې پوهنتون کې د تدریس ترڅنګ محصلینو ته د ظرفیت د لوړوالي لپاره لنډمهال او اوږدمهال پلانونه او پروګرامونه وړاندې کیږي. خو نن پروګرام یو خاص پروګرام دی او هیله یو چې تاسو ټول د دې پروګرام څخه خوند واخلئ او تر پایه زموږ سره ملتیا ولرئ. مننه. زیر مجموعه خودم هستم چون مجموعه‌ای که سخت توهی است. در سرم فکر کاشتن دارم گرچه باغ من از درخت توهی است. نرسیدن رسیدن محض است. آبزی آب را نمی بیند. هر که در ماه زندگی بکند رنگ مهتاب را نمی بیند. دوری و دوستی حکایت ماست. غیر از آن هرچه هست در هوس است. پای احساس در میان باشد انتخاب پرنده ها قفس است. گرچه باغ من از درخت توهی است در سرم فکر کاشتن دارم. شعر را، عشق را، مکاشفه را، همه را از نداشتن دارم. جهان سپاس از همکار خوبم بانو صافی بابت معرفی دانشگاه و مخاطبان. در این قسمت برنامه به عنوان نخستین سخنرانی مایل هستم دعوت بکنم از معاون صاحب امور علمی دانشگاه آنلاین زن جناب محترم پوهنمند سهیلا عرفانی تا رشته کلام را به دست گرفته و از سخنان گوهر بارشان مستفید بسازند. معاون صاحب عزیز، روز معلم و شما مبارک باشه. بفرمایید. تشکر. سلام و وقت همگی بخیر. با اجازه جناب رئیس صاحب دانشگاه پوهنیار عبدالفرید سالنگی، معاون صاحب امور محصلان خانم زمانی عزیز، رؤسای دانشکده‌های 16 گانه دانشگاه آنلاین زن، اعضای هیئت رهبری دانشگاه آنلاین و تمامی استادان عزیز القدر که امروز روزشان هست و به مناسبت تجلیل از مقام شامخ این عزیزان دور هم جمع شدیم. همچنین همه مدیران عزیز ما که شبانه روز زحمت میکشند، محصلین و دانشجویان عزیزی که دانشگاه آنلاین زن بر مبنای کمک و همکاری با اونها بنا شده. همه شما را خوش آمدید میگیم به محفل تجلیل از روز معلم در سال جاری و انشالله که همه ما و شما بتانیم با تلاشی که داریم و با پشتکاری که داریم و با دانش اندوزی که داریم بتانیم واقعا جایگاه معلم را، جایگاه شامخ معلم را در واقع قدر بدانیم و قدر دانستن معلم یا بوسیدن دستهای معلمین تنها تجلیل کردن از مقامشان نیست، بلکه که ما واقعا درس بخوانیم و وقتی که به جایگاه‌های مختلف برسیم مطمئناً اونها به ما افتخار خواهند کرد. به قول شاعر که میگه زبوسیدنی های این روزگار یکیشان بود دست آموزگار.
باید در عمل ثابت بکنیم و ببوسیم دستهای همه آموزگارانی رو که ما را، شخصیت ما را و در واقع تمام فهم و شعور و دانش ما مرهون و مدیون این عزیزان هست. جای داره که به همه شما گرامیان تبریک بگم این روز خجسته و مطمئنا هیچ گونه تجلیل و هیچ گونه در واقع محاسبه مالی و فرهنگی نمیتونه قدردان زحمات آموزگاران و معلمان باشه که همیشه به ما درس زندگی دادن، درس اندیشه ورزی دادن، درس اندیشیدن دادن و حالا هم در شرایط بحرانی و حساس کشور داوطلبانه، رضاکارانه و شبانه روز نمیشناسن و به ما و شما درس میدن و آموزش میدن. من واقعا قدردان تک تک شما اساتید گرانمایه هستم که دستهای ما را فشردید، به خصوص در هفته‌ای که گذشت، یک 2 روز 3 روز بدون اینترنت بودیم و از هم دور بودیم. همه ما و شما قدر لحظه های با هم بودن خود بیشتر فهمیدیم و درک کردیم که ما بدون همدیگر نمیتوانیم زندگی بکنیم. این همبستگی، این تلاش و همکاری ها در واقع امروز در بین قلب ها شکل گرفته، نه در صفحه های اسکرین و صفحه های گوشی که ما و شما داریم. و تا زمانی که چنین همبستگی و در واقع همکاری قلبی، ذهنی، فکری و روانی در بین ما و شما به عنوان همکار، به عنوان استاد و شاگرد، به عنوان معلم و دانشجو شکل نگیره، بدون شک ما به همدیگر همچنان نیاز داریم. بنابراین خوب است که با حضور و وجود نعمت دوباره اینترنت قدردان باشیم، قدر لحظه لحظه حضور حتی در فضای مجازی رو بدانیم و سعی بکنیم که از این لحظه های خود استفاده بکنیم در جهت دانش اندوزی و استفاده از استادانی که وقت خود در اختیار ما و شما میگذارن. به قول شاعر که میگه سعی نابرده در این راه به جایی نرسی، مزد اگر میطلبی طاعت استاد ببر. و من زیاد صحبت نمیکنم، میفهمم که دوستای دیگه هم صحبت دارن، جناب رئیس صاحب، معاون صاحب، استادان گران قدر ما، مؤثرین عزیز ما زحمت کشیدن این محفل در واقع تجلیل گرفتند و میخوان صحبت بکنن. مدیر صاحبای عزیز ما همچنان به عنوان اولین نفر از اینکه به من اجازه دادین که من صحبت بکنم تشکر میکنم از همه شما. حضور همه شما برای ما ارزشمند هست در این محفل، نه تنها در این محفل بلکه در لحظه لحظه دانشگاه آنلاین زن. و یک بار دیگه به همه شما تبریک میگم و امیدوارم که تا اخیر محفل یک جا باشین با دانشگاه آنلاین زن و استفاده بکنین از بیانات و شعرها و ویدیوها و سخنرانی هایی که برای شما امروز ترتیب داده شده. ممنون و متشکرم شما. معلم یوازې د کتاب پاڼې نه راښيي، بلکې د ژوند فلسفه راښيي. هغه زموږ په زړونو کې د رڼا مشعل بلوي، زموږ د فکرونو کړکۍ پرانیزي او د سبا په لور د هیلو لاره هواروي. زه هم په خپل وار سره مبارکي وایم معاون صاحب ته او مننه کوم ستاسې له ارزښتمندو سخنانو څخه چې زموږ سره مو خپل ښکلي بیان شریک کړ. په دې دقایقو کې له تخنیکي همکارانو څخه غواړم تر څو چمتو شوي ویډیو زموږ سره شریک کړي. مهرباني وکړئ همکارانو چمتو شوي ویډیو زموږ سره شریک کړئ تر څو موږ ټول یې وګورو. با درود و سلام فراوان خدمت استادان نهایت ارجمند دانشگاه آنلاین زن، امروز به مناسبت روز معلم با افتخار دکلمه‌ای را تقدیم می کنم به مقام والای معلم، چراغ هدایت و پرچمدار دانایی. بسم الله الرحمن الرحیم.
از یک کلامی جان فضا 100 مرد احیا می کنی، هنگام تعلیم سخن کار مسیحا می کنی. هر دم که می گویی سخن جان می دهی ما را به تن، در جان دمیدن در بدن اعجاز عیسی می کنی. با دانش خود هر زمان بخشی حیات جاودان، خضری و آب زندگی در ساغر ما می کنی. دستت چو شد از گچ سپید، آمد یده بیضا پدید، یعنی به هنگام عمل اعجاز موسی می کنی. نوحی و با کشتی خود ما را به ساحل می بری، چون ناخدایی با خدا رو سوی دریا می کنی. طاغوت ها شد سرنگون از ضربه گفتار تو، همچون خلیل بت شکن راز بت افشا می کنی. شغل تو شغل انبیا، گفت تو گفتار خدا، اقرا بسمه گویی و درس خود انشا می کنی. هرگز نداری غیر حق از حق تمنای دیگر، گر غیر حق باشد یقین ترک تمنا می کنی. و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. یک بار دیگر این روز خجسته را به تمام استادان نهایت عزیز و ارجمند دانشگاه آنلاین زن از صمیم قلب تبریک و تهنیت عرض می کنم و از بارگاه زدمانان برشان سلامتی و موفقیت های بیشتر خواهان هستم. با احترام کرشنا قادری، محصل دانشکده کامپیوتر ساینس. تشکر از توجه همتان. مالی که ز تو کس نستاند، ببخشید، علم است. هرزی که تو را به حق رساند علم است. جز علم طلب مکن تو اندر عالم، چیزی که تو را ز غم رهاند علم است. تشکر میکنم از همکاران خوبم بابت نشر ویدیو و بسیار هم تشکر میکنم از محصل عزیز ما بابت تهیه دکلمه بسیار زیبا و ارزشمند. یک بار دیگر بهترین تبریکات و صمیمانه ترین سپاسها را برای شما فرزانگان عاشقی که شمع وجود گرانقدر خود را در طبق اخلاص نهاده و نهال نوپای امروز را به امید فردای بهتر و شگوفاتر با اسارای جانتان آبیاری میکنید تقدیم می‌داریم. و در این قسمت برنامه دعوت می داشته باشم از محترم استاد عادل زمانی، معاون امور محصلان دانشگاه آنلاین زن، تا رشته کلام را به دست گرفته و از سخنان گوهربارشان مستفید بسازند. خانم صاحب عزیز، همچنان به شما روز معلم بسیار مبارک باشه. بفرمایید. تشکر از شما مصاحب گرانقدر. به نام آنکه هستی نام از او یافت، فلک جنبه زمین آرام از او یافت. با عرض سلام و حرمت به حضور ریاست محترم دانشگاه آنلاین زن فنیار صاحب سالنگی، معاونت محترم علمی پرمر صاحب عرفانی، رؤسای محترم دانشکده‌های 16 گانه دانشگاه آنلاین زن، هیئت محترم رهبری، هیئت محترم اداری و اساتید عزیز و گرانقدر ما و همچنین محصلین عزیزی که با ما حضور دارم در محفل تقدیر از مقام شامخ معلم و همچنین آغاز سال تحصیلی، جشن آغاز سال تحصیلی سمستر خزانی دانشگاه آنلاین زن. خیلی خوشحال هستیم که بعد از یک وقفه 2 روزه برگشتیم از تعدد بالا و تعدادهای خیلی زیاد حضور محصلین در محفل. معلوم هست که همان اندازه که ما دلتنگ محصلین بودیم به همان اندازه محصلین هم البته ما امیدوار هستیم که دلتنگ حضور ما بوده باشند و حالا اگر برای ما دلتنگ نشده باشن برای دانشگاه حتما دلتنگ باشن و کاملا مشخص هست چون تعداد زیادی از محصلین عزیز ما حضور دارن. خب به تایید صحبت‌های معاون صاحب محترم، امروز روز معلم هست. اجازه بدیم تبریک بسیار در واقع بزرگی داشته باشم به اساتید عزیز دانشگاه آنلاین زن که از نظر من همیشه یک تفاوت بسیار عمده از
همه اساتید و همه معلمین دیگر دارند و تفاوت قابل توجهی هست. گرچه که ما برای مقام معلم احترام قائل هستیم و مقام معلم یک مقام و جایگاه مقدس هست، اما با وجود این که مقام و جایگاه معلمی بسیار ارزشمند هست، ولی همه معلم ها شاید مثل هم نباشند. ولی معلم ها و اساتیدی که امروز ما در دانشگاه آنلاین زن داریم که کاملا بی چشم داشت و فقط به خاطر روشن نگه داشتن چراغ آگاهی و چراغ علم برای دختران افغانستان در این عرصه با ما همراه هستند و در این کارمان با ما حضور دارند، مشخصا کسانی هستند که هم تقدس جایگاه استادی دارن و هم وجود خود نامقدس هست برای چنین نام پربها و نیکی. مشخصاً هر آنچه که نیاز هست که بیاموزیم از اساتید خود میاموزیم. اگر به جایگاه هم میرسیم و به نقطه میرسیم، قطعا بدون حضور اساتید ما امکان پذیر نخواهد بود. یک علتی که بسیاری از همکاران ما در دانشگاه بسیار زحمت میکشن، خصوصا همکاران عزیز ما در کسوت استادی یا همکاران عزیزی که در کادر اداری داریم که اونها هم خودنا تدریس میکنن، یک علت مشخصی همین هست که نظر ما این است که در تایمی و در روزگاری بعدها حاصل زحمت خود را از طریق به جایگاه رسیدن و به مقام رسیدن محصلین خود ببینن. اینکه یک استاد ببینه محصلی که داره به اون رشدی که باید برسه و با آن رشدی که داره باعث بهتر شدن فضای ماحول خود برای دیگران بشه، هدیه ارزشمند هست. برای همه اساتیدی که اینجا با ما همکاری میکنن، مهمترین هدیه از نظر من البته این هست که باور این وجود داشته باشه که حتی یک محصل در این دانشگاه به جایگاه برسه و به نقطه‌ای برسه که هم کمک کننده به خود باشه و به دیگران کمک بکنه. یک بار دیگه روز معلم تبریک میگم به همه همکاران عزیز خود و همچنین همه اساتید عزیزی که با ما هستم در دانشگاه آنلاین زن و واقعا تشکر میکنم که اگر نمی بودم تا این لحظه ما نمیتونستیم پیش بریم و با هم حضور داشته باشیم. من صحبت ها رو کوتاه میکنم. همچنین برای محصلین عزیزی که جدیداً به جمع ما پیوستن آرزوی موفقیت میکنم در سمستر جدید، انشالله که دیگر پیش کنه وقتی برای ما وجود نداشته باشه. درس و آموزش و مسیر تحصیلی که پیش روی ما هست بدون کوچکترین دستانداز و بدون کوچکترین چالشی به خوبی و به سلامتی با ما طی بشه و به نتیجه برسه. یک بار دیگه روز معلمه به همه اساتید از دانشگاه آنلاین زن تبریک میگم و همچنین خوش آمد میگم به محصلین عزیز برای شروع سمستر خزانی و آرزوی یک سال تحصیلی بسیار بسیار پربار برای آنها دارم. تشکر از شما. بریالي خلک هغه نه دي چې هیڅ نه لویږي، بلکې هغه دي چې هر ځل له لویدو وروسته بیا پورته کېږي. زه هم په خپل وار سره مبارکي وایم تاسو ته ماون صاحب په نن له ستاسو ارزښتناکه خبرو څخه. د پروګرام په دې دقایقو بیا هم بلنه ورکوم تخنیکي همکارانو ته تر څو چمتو شوي ویډیو زموږ سره شریک کړي. مهرباني همکاران. In the name of Allah. Teachers' Day speech. With your kind permission, respected principal, dear teachers, and my fellow students, I would like to share a few words on this special occasion of Teacher Day. Today, we are here to celebrate one of the most important people in our lives, our teachers. Teachers' Day is not just a date in the calendar. It is a special moment to thank and honor those who guide us, support us, and help us grow. Teachers are like candles. They burn themselves to give us light. They give us knowledge, discipline,
And more than that, they give us confidence and hope. A good teacher does not just teach lesson from her book. A good teacher teaches us how to think, how to live, and how to dream. Every one of us is a favorite teacher, someone who believed in us even when we didn't believe in ourselves. That belief that changed life. I want to say thank you to all my teachers for their hard work, their kindness, and their patience. You're truly the reason we move forward every day. On this Teacher's Day, remember that behind every doctor, engineer, artist, or reader, there was once a teacher. You are that real ours, and today we celebrate you with all our hearts. Thank you from Women Online University Teachers. Happy Teachers Day. به بازجوی درون فرصت سؤال مده. خیال سفسطه دارد، به او مجال مده. همین تکیده و تنها که می روی خوب است. گزیده باش دلا، تن به ابتذال مده. در انتظار پذیرش نباش، بیهوده است. یقین بدان که چنین است. احتمال مده. شکستگی مرضی مهلک است. محکم باش. نگاه دار غمت را با انتقال مده. جهان سپاس از همکاران بخش تکنیک بابت نشر ویدیو و همچنان از خانم خوب محصل عزیز ما. در این قسمتی از برنامه با کمال ارادت اخلاص دعوت می داشته باشم از رئیس صاحب محترم اداری دانشگاه آنلاین زن محترم بانو نجمه سمکنی تا از صحبت‌های خوبشان مستفید بسازن. سمکنی صاحب بفرمایید. وای ملم لکه لمر دی د پوهې رڼا خپروي زړونه د امید ډکوي تیاره ټولې شړوي ستا د زحمت میوه د هر نسل چې روژل کیږي ستا په دعا قدریږي هر نقل چې لویږي که ته نه وای کتاب به هم یتیم پاتې وای که ته نه وای انسان به د ظلم په لاس کې اسیر پاتې وای زه هم په خپل وار سره سلامونه او نیکې هیلې د پوهنتون مشر بنسټ ایښودونکی پوهنیار عبدالفرید سالنګي ته علمی مرستیاله پوهنمله سهیلا عرفاني د محصلینو چارو عمومي مرستیاله استاد عادله زمیاني د مشرتابه او پلاو غړي د 1450 محترم رئیسان آمرین مدیر صاحبان زموږ ډېر درانه زده کوونکي او بالخصوص خپل ډېر ګرم سلامونه وړاندې کوم زموږ ډېر زحمتکش او زیارکښو استادانو ته چې په دې سختو شیبو کې زموږ انجونو سره وږه په وږه ولاړ دي او موږ سره په هر حالت کې یو ځای دي بیا هم زه غواړم چې دوی ته د معلم ورځ د ښوونکي ورځ زړه کومې مبارکي ووایم هغه استادان چې په دې سختو شرایطو کې د ښځه آنلاین پوهنتون د انجونو په څنګ کې دي ستاسو ټولو څخه د یوه نړۍ مننه چې زموږ څنګ کې یاست او نن په دغو سختو شیبو کې موږ سره مرسته کوئ الله تعالی تاسو ته د دنیا او آخرت اجرونه در نصیب کړي او په دې شیبه کې هم غواړم چې یوه ډالۍ تاسو ته وړاندې کړم البته یک میگن برگ سفت و فی درویش با امیدی که یک روز برسه که همه ما از نزدیک با هم باشیم و زی روز پرمیمنت تجلیل داشته باشیم ولی بازم یک هدیه کوچک از طرف ما شما بپذیرین ما خواستیم با جمع از همکاران با هم گرد همایی داشته باشیم و تجلیل داشته باشیم از زی روز پربرکت و قدردانی داشته باشیم از زحمات اساتید گران قدر ما که در چنین شرایط سخت همراه ما همراه هستند پس در این قسمت ما از همکاران عزیزم خواهش میکنم که ویدیو را به دست نشر بسپارن تا هم ما بیننده باشیم
جهان سپاس از همکاران عزیز. یک هدیه کوچک از طرف ما به همه اساتید گرانقدر ما، گرچه در مقابل زحمات شما یک تحفه بسیار زیاد ناچیز است، ولی امروز فقط همینقدر ما میتونستیم برای شما انجام بدیم و شما لایق بهترین ها هستیم و انشالله با امید روزی که بتانیم با هم از نزدیک همچون یک محافل داشته باشیم، با هم تجلیل داشته باشیم و قدردانی از زحمات شما داشته باشیم. بازم در آخر میخوایم یک بار دیگر روز معلم به تمام اساتید گران قدر ما، به رؤسای محترم و دانشکده های ما، به رئیس معزز ما، با مصاحبای عزیز ما، به همه شما همکاران عزیز روز معلم از صمیم قلب تبریک و تهنیت عرض بذارم با امید موفقیت های بیشترتان. ممنونتان. بسم الله الرحمن الرحیم. سپاس و منت مر خدای را عزوجل که طاعتش موجب قربت است و به شکر اندرش مزید نعمت. هر نفسی که فرو می رود ممد حیات است و چون بر می آید مفرح ذات. در عمیق‌ترین نقطه اقیانوس شب صدفی به سپیدی صبح دانه مرواریدی را در خود می پروراند به زیبایی سلام. سلامی به بلندای کوه پامیر، به وصف دریای کوکچه و به زیبایی سرزمین لعل و لاجورد. خدمت یکایکی از شما بزرگواران و عزیزان حاضر در برنامه امشب. حضور مهرآفرین هر یکی از شما بزرگواران و عزیزان را در ویژه برنامه امشبمان که مصادف است با 11مین روز ماه میزان سال 1404 خوش آمدید. فرح و فرخنده باد قدوم سبز شما. در پیشگاه شما معلمان محترم سر تعظیم فرود می آورم. دستان پرمهرتان را می بوسم. شما نازنین هایی که سعادتمند دنیا و آخرت هستید. شما خوبانی که انسانیت را تفسیر می کنید و در صحیفه دلهایتان فداکاری و از خودگذشتگی را رقم زده اید. معلمان تا ابد ماندگار، عزیزان سراسر افتخار، زیباترین نقاشی های روزگار، روزتان خجسته باد. خوشحال و خرسند هستم که یک بار دیگر فرصتی برایم فراهم شد تا در بخش دوم ویژه برنامه امشب دانشگاه آنلاین زن من نفیسه وکیلی و همکار خوبم بانو فاطمه جان غفوری عهدهدار این ویژه برنامه امشب باشیم. امیدوار هستم در هر کجای این گیتی که پهناور هستین در صحت و سلامتی کامل به سر ببرید. و حالا از سپاس امتنان از صحبت‌های جناب رئیسه صاحب محترم بانو نجمه سمکنی. و حالا از بخش تیم تکنیک دانشگاه آنلاین زن از همکاران عزیز ما دعوت می نمایم تا ویدیوی آماده شده را به دست نشر بسپارند. وکیلی صاحب فکر کنم ویدیو هم بود که نشد شد دیگه توفیشان یا کنم ویدیوی دیگه هم داره. خب جناب رئیس صاحب محترم مشکلات اینترنتی از شاید به مشکل برخورده باشند.
نه خیر، حالا پلیش کردن. بله. ای معلم، ای فروغ صبح دانش، ای امید روشن فردای بینش، هر کلامت چشمه آگاهی است، در دل تاریک نور راهی است. از تو جان گیرد بهاران در دل ما، می دمد عطر شکوفه بر هوا. دست تو چون شاخه سبز بهار، می نوازد دل چون باران نثار. هر نگاهت آفتاب زندگی است، هر سخنت چشمه پایندگی است. در کلاس تو زمان می خوابد، لحظه ها از نور تو می تابد. هر سطری که با گچ نوشته ای بر تخته، نقشی از عشق زدی بر سینه ما. با صبر تو کوه نرم می گردد، با مهر تو درد گرم می گردد. ای که شبها بی صدا بیداری، تا بسازی فردا و یاری. هر شاگرد چون ستاره راحت، در سپهر زمان همراهت. بی نامی اما نامت همیشه است، در دل هر نسل نغمه تازه است. تو چو خورشیدی که پنهان مانده، در دل هر ذهن درخشان مانده. اگر قلم از تو سخن گوید، عشق از چشم سخن جوید. معلم تو خود ایمان دل، چشمه روشن و وجدان دل. با تو معنا دارد این زیستن، با تو روشن می شود این وطن. وای ښوونکی د رڼا څراغ دی، د پوهې لارې ښیي. د تیارو شپه یې ماتیږي، زړه ته امید راوړي. هر کتاب چې ورسره خلاص شي، یو نوی جهان راښیي. هر قلم چې لاس کې ونیسي، د سبا بنیاد ږدي. له زړګي لوست راځي، نه یوازې له ژبې. په مینه، صبر، فداکارۍ پر علم جوړوي کعبې. هغه د ټولنې ستوری دی، که څه هم خاموش ښکاري، خو هر ذهن ته رڼا ورکوي، د ژوند دروازې پرانیزي. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه، درناوي او نیکې هیلې. نن ورځ یوه ځانګړې ورځ ده، یوه درنه، بامعنه او بختوره ورځ، ځکه چې موږ دلته راټول شوي یو څو د هغو کسانو مننه وکړو چې د ټولنې د رڼا سرچینې دي. زموږ درنو ښوونکو ته د درناوي سر ټیټ کړو. ښوونکي نه یوازې درس ورکوي، بلکې روح روزوي، زړونه بیداروي او راتلونکي جوړوي. د هر بریالي انسان تر شا یو ښوونکی ولاړ وي، یو څوک چې قرباني ورکړي، لارښوونې کړي او زړونه یې لمس کړي. زه د نن ورځ د دغې لویه غونډه یوه کوچنۍ کڅ په توګه غواړم له ټولو استادانو، ښوونکو، روزونکو او علم دوستانو څخه ژوره مننه وکړم. دا ورځ ستاسو ده، دا صحنه ستاسو ده او دا درناوی ستاسو حقداره ده. راځئ چې د زړونو له کومې د خپلو ښوونکو قدر وکړو. د ویډیو د نشر او د پوهنتون د تخنیکي خپرونو له محترم ټیم څخه ډېره مننه او درناوی کوو. ستاسو هڅې د برنامې ښکلا او بریا تضمین کړې دي. ډېره مننه. د استادانو عمرونه اوږده، علمونه ژوره او مینه یې تل پاتې وساتي. زموږ ژوند ته چې چا رڼا راوړي، الله دې ژوند رڼا کړي. په دې برخه کې غواړو د علم د رښتونې اتل معلم درناوی وکړو. د معلم قدمونه د رڼا لارې دي، د زړه په توره شپه کې د امید ستوري دي. قلم یې وسلې ته ماتې ورکړي، علم انسان ته انساني قدر ورکړي. په همدې مناسبت غواړو چې له جناب محترم رئیس او بنسټګر د آنلاین ښځې پوهنتون ښاغلی عبدالفرید سالنګي صاحب ته د زړه له کومې مننه وکړو چې د علم او د ترویج لپاره یې دا پراخه علمي کور جوړ کړی دی. د دوی زحمتونه د ستایلو وړ دي. په دې برخه کې غواړو چې د رئیس صاحب په ډېره درناوي سره بلنه ورکړو چې تشریف راوړي او د علم د ویاړ په اړه خپلې ښکلې خبرې زموږ سره شریکې کړي.
سلام وقت بخیر. غفوری صاحب، من مایل هستم که استادایی که در آجنده است اونا صحبت کنه، باز ما داخل صحبت میکنم. شما دعوت کنین از استادان ما و اینجا کسای دیگر مثل رزمجو صاحب دیدم، مثل عامر صاحب دیپارتمنت روانشناسی ما را مزاری صاحب دیدم، کسای دیگر که هستن استادایی که هستن صحبت کنن، ما داخل صحبت میکنم. من گفته بودم که مرا در آجنده داخل بگیرید، نمیخوام چرا باز ترتیب نشده. په دواړو سترګو رئیس صاحب، او په دې برخه کې غواړو چې د یو استاد نه وغواړو د اروا پوهنځۍ د عامر صاحب دانشکدې څخه عامر صاحب مزاري غواړو چې راسي خپل قدرمنه خبرې وکړي. عامر صاحب محترم، مزاری عاطفی بفرمایید. عامر صاحب محترم، اگر صدای ما را دارین بفرمایید. خب مشکلات اینترنتی هست، طبعا شاید صدای ما را نشنوه. هر دوست و هر استاد بزرگواری که مایل به سخنرانی هستند دستشان را لطف کرده بلند کنند تا ما صدایشان بزنیم و صحبت داشته باشند. فکر میکنم رئیس صاحب رزمجو هم حضور دارم در محفل. رئیس صاحب امکان صحبت داریم، صحبت های شما رو بشنویم. خب معاون صاحب میپردازیم حالا به یک دوست ما که دستش بلند هست، شاید تا وقت همکارای ما بتانن که جای مناسب تر را انتخاب کنن و صحبت کنن. بانو فیروزه بفرمایین. البته دوستای عزیز صحبتی که می داشته باشین فقط مرتبط به روز جهانی معلم باشد. بانو فیروزه بفرمایین. بانو نوری، بانو پرمیلا نوری، شما بفرمایین. دوستای عزیز اگر صدای مرا دارین بفرمایین صحبت کنین. اگر ندارین لطفا موقعیت بهتری را انتخاب کنین. خانم وکیلی عزیز، من فکر می‌کنم مایک ها بسته است. اجازه بده مایک ها باز بشه، اساتید عزیزمون صحبت داشته باشن، باز در قسمت درست است معاون صاحب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. در نخست سلام عرض می‌کنم برای رئیس صاحب و به تمام دکتران عزیز. شکر آماده نمازم به روز معلم باشد. خب چیست میدانی معلم آنکه نازد سروری، با همایون نام وی در زیر چرخ تنبلی، تا ابد آواره میگردی در صحرای جهل، زبین گر نکردی عقل ما را رهبری. درخشان گوهری باشد بر اکلیل حیات، ارزش گوهر کی داند گر نباشد گوهری. گوهراندیشه را از تیرگی بخشد نجات، گوهری داند کمال صنعت روشنگری. پایه وی از پدر بالاتر آمد زان که هست، ارتباط معنوی برتر ز ربط کریم. ملک دانش ملک وی اما نه با تیغ و سپاه، از حکمت زان وی لیکن نه با انگشتری. از فروغش آسمان فضل تابان تا ابد، همچو تابان چرخ گردنده ز ماه و مشتری. په ډیر بخښنې سره فعلا وخت فقط د استادانو د خبرو لپاره دی، نو د همدې لپاره موږ دعوت ورکوو محترم استاد علي بومان یوسفي ته تر څو راشي او خپل ارزښتناکه خبرې زموږ سره شریک کړي. مهرباني استاد که حضور لرئ نو خپل ارزښتناکه خبرې زموږ سره شریک کړئ.
انشالله د محصلین خبرې به د پروګرام په پای کې واخلو. د خیر. محترم استاد تاسو زموږ سره شریک هستئ دلته پروګرام کې؟ ځکه چې تعداد زیات شوی او انټرنیټ لږ څه مشکلاتونه را پیدا کړي، نو فکر کوم د دې په خاطر باندې څه پروګرام دغه شو، خو وربشو د پروګرام په بلې برخې ته دعوت به ورکړو محترم استاد اقلیما خرمی ته چې زموږ سره خپل ارزښتناکه خبرې شریک کړي. که حضور لرئ مهرباني وکړئ. رئیس صاحب که تاسو غواړئ خبرې وکړئ، فکر کوم چې همکاران گرامی وقتتان بخیر. به صورت مجدد ببخشید رئیس صاحب، فکر میکنم که استاد یوسفی در برنامه هستن اماناتشان مشکل داره. اگر مایل باشن در این قسمت برنامه صحبت ارزشمند استاد محترم دانشکده طب مالوژوی ما را داشته باشیم. استاد محترم استاد اقلیما اگر در برنامه هستین و صدای ما را دارین بفرمایید، از شما بزرگوار میشنویم. همکاران گرامی استاد بومان علی یوسفی و استاد اقلیما را لطف نموده هاست بسازین، شاید هاست نباشد و مایک ها را برای عموم لطفاً بسته کنید. چون که هاست نیستن به این خاطر شاید نتونم. برحال من صحبت من میکنم. آمو صاحب بعد از این بس اساتید بزرگوار که آمدن صحبت خواهد کردن. سلام و عرض و حرمت و احترام به مقام والای معلم. با کسب اجازه از جناب محسن علمی، بوهنمل سهیلا عرفانی، محسن عمر و مسئولان استاد عادل زمانی، اعضای هیئت رهبری دانشگاه آنلاین زن، رؤسای محترم دانشکده ها، رئیس اداری، آمرین و مدیر صاحبان عزیز و ارجمند. امیدوار هستم از صحت کامل برخوردار باشین و برای همه‌تان آرزوی صحت و سلامتی دارم. همچنان سلام جداگانه دارم خدمت دانشجویان عزیز و فامیلای محترمشان و تمامی مهمانان عزیزی که امروز مهمان برنامه جشن روز معلم یا گرامی داشت از روز معلم و در عین زمان جشن آغاز سمستر خزانی است. چی خوب است که امروز در 2 روز خیلی زیاد مبارک و خجسته حضور به هم رساندیم که از یک طرف گرامی داشت میکنیم از روز و مقام والای معلم و از طرف دیگه هم شاهد یک فصل دیگر تحصیلی هستیم که درب دانشگاه آنلاین زن بر رخ محصلینی که تازه به جمع ما پیوستند باز شده است و همچنان شاهد ارتقای موفقانه محصلینی که قبلا با ما بودند. برای همه‌تان آرزوی صحت و سلامتی و موفقیت‌های مزید دارم. بدون شک آنچه که در وصف و مقام معلم بود حق مطلب سخنرانایی که قبل از ما بود ادا کردن. محسن علمی و محسن عمر و مسئولان به درستی به مقام والای معلم پرداختند. معلمی استادی یک شغل نیست، یک مسئولیت ایمانی و وجدانی هست که هر کسی در برابر هر اندوخته‌ای را که کسب میکنه و مکلف با آن از کوره به دیگران انتقال بده. بنابراین مقام و ارزش معلم استاد در جامعه‌ای که توسعه یافته، در جامعه‌ای که به علم ارزش می‌نهند خیلی زیاد والا و بلند مرتبه هستند. و ما شما عملا هم می‌بینیم در جامعه‌ای که برای معلم ارزش قائل نیستند، البته منظورم ارزش مادی و معنوی هست، در او جامعه بدبختی‌ها هم بیشمار هستند. شما هر چقدر شغل و هر چقدر پوزیشن و موقفی را که می‌بینین از رئیس جمهور گرفته تا شغل‌های مثل دکتر و اقتصاددان و حقوقدان همه مدیون معلم هست. این همه از مجرای اندوخته‌های معلم گذشته هستند. اما متاسفانه در جوامع توسعه یافته درست است که بسیار به مقام و والای معلم ارزش قائل هستند، اما در جامعه کم توسعه مثل افغانستان متاسفانه شغلی که کمترین ارزش برش قائل هستند و یا هم موقفی که کمترین ارزش برش قائل هستند معلمی است. شما حتی از
کودک بچه پرسان کنین در افغانستان که در آینده چی میشه، نمیگه معلم میشه. مشخص است که چرا نمیگه که معلم نمیشه. چرا؟ او در خانهشان، در خیششان، در قومشان کسایی را دیده که معلم است، مسکین از لحاظ مادی معاش و درآمد کمی داره و اولین شغلی که برش بگو که چی میشه، میگه دکتر میشیم، پیلوت میشیم، چون میفهمه که از لحاظ منابع و از لحاظ درآمد، از لحاظ امتیازی را که در جوامع مثل افغانستان داره، این شغلا بیشتر شاید نسبت به معلم. بدون شک از لحاظ معنوی ارزش معلم، مقام والای معلم هیچ کسی نداره، هیچ رشته نداره و هیچ وظیفه یا پوزیشن نمیتونه که داشته باشه. این همه ما شما درک میکنیم. و ژاپن، ما یک روز یک مقاله را خواندم که بالاترین ارزش و بالاترین امتیاز، هم امتیاز مادی و هم امتیاز معنوی را به معلم میدن. همیگونه کشورهای توسعه یافته همه ارزش‌های بسیار زیاد را برای معلم قائل هستند و از لحاظ حتی درآمدها، از لحاظ امتیازات مادی هم معلم بیشتر نسبت به هر کس دیگر امتیاز میگیره. این معلم افغانستان است، مسکین. این استاد افغانستان است که بدون هزینه حرف میزنه. شما یک پروفسور، یک استاد در اروپا، در آمریکا، وقتی که میخواین که بیان صحبت کنه، از هر دقیقهش پول میگیره، هر ثانیهش سرتان چارج میکنه. چرا؟ اونجا ارزش معلم و استاد هم میفهمن و در اون صورت هست که معلم و استاد هم از لحاظ مادی هم از لحاظ معنوی از ارزش بالای برخوردار است. اما در افغانستان متاسفانه که این هنوز نهادینه نشده. بانک ما میگیم به محافلای رسمی ما که معلم بسیار خوب است، معلمی شغل بسیار زیاد خوب یا هم وظیفه خیلی خوب است، مقام والای معلم است و تجلیل هم میکنیم از این روز. اما در عمل متاسفانه از حاکمیتای ما گرفتگی تا جامعه ما متاسفانه کمترین ارزش به معلم قائل میشیم. مشخص است دیگه، شما برین درآمد یک کسی رو ببینید در جامعه مثل افغانستان، ولی بر اندازه که درآمد یک شغل یا یک پوزیشن یا یک موقف یا یک وظیفه بلند باشه، به ما اندازه بر ارزش میدن. بر اندازه که پایین ترین باشه اونم قدر کم ارزشش رو میدن. و بدبختی امروز افغانستان و کشورهای نظیر افغانستان هم همین هستند تا هنوز نفهمیدن که چگونه برای مقام والای معلم باید ارزش قائل شد. امیدوار هستم که روز معلمی، استادی ارزش خودش پیدا کنه و میگونه که کاری را که انجام میتن، زحمات و تکالیفی را که میکشن ارزشمند هستند، همیگونه برش ارزش واقعی قائل شوند، نه در حد کلام بلکه در عمل، از امتیازات مادی و معنوی گرفته تا جایگاهش در اجتماع. و این یک تغییرات اساسی بیه. و گفتم یکی از، اگر افغانستان هزاران بدبختی و علت داشته باشه به خاطر تمام عواملی که در اونجا به وقوع میپیونده، یکی از عواملش این است که ما هنوز ارزش جایگاه کسی را که معمار جامعه هست، کسی که جامعه را مهندسی میکنه، کسی که با روح و روان جامعه سر و کارش هست، ما ارزش و جایگاه از او را متاسفانه تا هنوز درک نکردیم، تا هنوز به او درک نرسیدیم. به هر صورتش میگذاریم. خب آنچه را که در مورد معلمی و استادا میخوایم بگوییم است که بدون شک استاد و معلم جایگاهش نزد قشر تحصیل کرده، نزد کسایی که با ارزش معلمی و استادی پی بردن والا و بلند مرتبه هستند. امروز که روز معلم است، ما این روز به صورت ویژه برای استادان عزیز دانشگاه آنلاین زن و مبارکباد میگم. آنچه که متمایز میسازه استادان دانشگاه آنلاین زن با سایر اساتیدی که در مقاطع مختلف استاد بودن، معلم بودن، و دایست که استاد دانشگاه آنلاین زن امروز آماده هست نفقه فامیلش هزینه کرده، ریسک پذیرفته است و بدون امتیاز، بدون ادعا و بدون در نظر داشت هیچ امتیازی و هیچ چشم داشته در خدمت نسل جوان افغانستان هست. این ارزشی است که معلم در دانشگاه آنلاین زن داره. امیدوار هستم دختری که از این دانشگاه فارغ میشه، خانمی که از این دانشگاه فارغ میشه، ارزش استادی که برش درس داده و برش درس میده، ارزش از این را باید بفهمه که به چی اندازه ارزش داره. استادی را داره
در همین دانشگاه آنلاین نظام شما باور به خدا کنین که از نفقه فامیلش میره اینترنت فعال میکنه. کی اینقدر قربانی را در شرایط فعلی افغانستان حاضر است بده؟ به هر کسی که بگو که کوچکترین کار برات انجام بده میگه چند میدی. یک چیز مود شده در جامعه افغانستان. اما استاد آمده بدون از اینکه امتیاز ما برش نمیدیم، بدون از اینکه فرصت‌های خودش در اختیار نسل جوان و شما دختران قرار داده، از نفقه فامیلش هم زده و هزینه برای شما میکنه. آمده درس میده، تدریس میکنه. ارزش این استاد باید بفهمید به چی اندازه است. چیزی هم از شما نخواسته، نمیخواد، فقط چیزی را که شاید توقعش باشه یک احترام است و باید کارکردهای از یا خدمات از اینا با خط زرین در تاریخ افغانستان باید نوشته شود. یک مورد دوم، شما در تاریخ افغانستان برین ببینید، چه تاریخ معاصر افغانستان، چه تاریخ هر تاریخی را که در افغانستان مطالعه کنین، کدام مجموعی را میبینین که شکل گرفته باشه که 3 سال بیا کار رضاکارانه کرده باشه. اما اینجا 700 استاد آمده بیشتر از 3 سال، نزدیک به 4 سال از خدمات رضاکارانه انجام میده. به خاطر چی که او درک سواد و علم و تحصیل فهمیده است. او فهمیده است که گسست تحصیلی چقدر زیانبار به جامعه افغانستان هست. او فهمیده است که اگر دختر خانم بی سواد بمانه، یک نسل بی سواد میمانه. او فهمیده است که اگر یک زن با سواد ساختی، به معنی از اینکه اجتماع را با سواد ساختی. او قدر علم و تحصیل فهمیده، از او خاطر است آمده که قربانی را برای شما بده در خدمت شما بده. باور به خدا کنین که دستای از این استادا از بوسیدن است. احترامشان واجبتر از پدر و مادرتان هست. کسی که در همچون شرایط، در بدترین شرایط میاد در خدمت شما می باشه، حقش هست که باید احترام شود. اینجا هیچ چیزی نیست، نه شهرت است، نه مقام هست، نه امتیاز هست. فقط خدمات بدون مهنت است. خدماتی است که آمده که شما را کمک کنه و در کنار شما استاد شد. بنابراین این استادان عزیز ما سزاوار هر نوع پاداش است. فقط آنچه را که ما داریم و فعلا در دست ما است که برشان بگویم خداوند برتان در بدل هر کلامی را که به دختران افغانستان می‌آموزین اجر و پاداش نصیب کنه. چون بیشتر چیز از این نداریم که برشان ما بودیم. کوچکترین کارم کردن نتوانستیم برشان. سرشان صدا زدیم. استاد یک مضمون، 2 مضمون بگی، 3 مضمون بگی، گفته است نه. استاد شب خواب نشو بیا تدریس کو، نه نگفته، جواب پرات برای ما نداد. مسئولین عزیز، قدر و عزت استادان ما را باید داشته باشیم. دیگه هیچ چیز دانشگاه آنلاین زن از شما نمیخواد. فقط اینکه حرمت استاد دانشگاه آنلاین زن، احترام استاد دانشگاه آنلاین زن براتون واجب است. و این باید داشته باشیم. خبر نشم که یک مسئول با تون صدای بلند با استاد آمده حرف زده. خبر نشم که مسئول استاد مرا که با این قربانی آمده اینجا خدمت میکنه و ریسک پذیرفته خدمت میکنه، آمده است خدای نخواسته شکرنج ساخته. برای ما غیر قابل قبول است. ما در بدل خدمات را که به شکل رضاکارانه برای شما انجام میدیم، توقع از این داریم که استاد ما باید احترام شد و با استاد ما به چشم احترام دیده شد و هر جایی که دیدین دستایشان رو باید ببوسید. این سزاوار احترام اساتید بزرگوار ما هستند. ما روزهای اولی که دانشگاه را آغاز کردیم، اولین چالشی را که سر فراروی ما می آوردن و به عنوان بسیار یک بنبست کلان ترسیم میکردنی بود که شما کی رضاکارانه میاد درس میده و کی رضاکارانه میاد تدریس میکنه، چون این چیز در افغانستان ممکن نیست. اما کادر علمی افغانستان، 700 استاد افغانستان این ثابت ساخت که حاضر هستند که
رضاکارانه هم تدریس کنن، حاضر هستند که بدون مزد هم تدریس کنن و در خدمت شما باشن. 4 سال شد. تنها چیزی که اونا انتظار از شما دارن علوم و حرمت احترام است. اونا میفهمن، اونا فهمیدن میره که سرمایه گذاری که امروز روی نسل جوان افغانستان میکنن، سرمایه گذاری که امروز روی شما میکنن بی هدر نیست و فردا حتما یا به شکل مستقیم یا غیر مستقیم از اون مستفید میشه و این چراغ را با دستان لرزان خودشان روشن نگه داشتن و روشن نگه میدارن. برای ما یک بار دیگر به نیابت از مردم افغانستان، به نیابت از زنان افغانستان و به نیابت از کم و بیش 17,000 دختر و دانشجوی افغانستان دستان همه اساتید بزرگوار ما میبوسم و قدردان این همه زحمات و تلاشایشان است. خداوند برشان در بدر هر کلامی را که برای شما دختران میآموزند اجر و پاداش بیشمار نصیب کنه و خداوند توفیق این را هم برای ما مساعد بسازه که روزی بتانیم حداقل خدماتشان به گونه جبران بسازیم. خدماتی که با هیچ چیز مقیاس نمیشه. یک وقت یک کسی از ما پرسان کرد که اگر قرار باشه که با این قدر استاد و یا با می کاری که شما انجام میتین معادل به پول کنین، معادل به بودجه کنین، چقدر بودجه ما نخواد برداشت؟ ما پروپوزالی رو ترتیب دادیم و اون رو محاسبه کردیم. میفهمین چند شد؟ $1,000,000. $1,000,000 حداقلش گرفتیم. $1,000,000. بله، امروز $1,000,000 نیست، فقط چی هست؟ خداوند برات اجر نصیب کنه، خداوند برات عزت نصیب کنه و به شکل رایگان این خدمات برای دختران افغانستان هست و این خدمات برای دختران افغانستان ارائه میشه. این ارزشی است که در دانشگاه این زن عرضه میشه. تشکر میکنم از بانو سمکنه عزیز، رئیس صاحب دانشکده، ببخشید رئیس صاحب اداری، ان شاء الله رئیس صاحب دانشکده هم میشن شوند. رئیس صاحب اداری دانشگاه این زن از زحماتشان و تیم همکارشان، عاطفی صاحب و کسانی که در تصویر ما دیدم، از توفیق خیلی زیاد با ارزششان در این شرایط ممنون و سپاسگزارشان. مطمئناً که این تحفه به نیابت از تمام دانشجویان دانشگاه این زن مد نظر گرفته شده. تشکر، ما قدردان عزتتان هستیم. اساتید ما قدردان از عزت و ارزش گراییتان هستند، دید ارزش گراییتان هستند. ممنون و سپاسگزارتان. واقعا که در چنین شرایط این تحفه خیلی زیاد با ارزش و ارزشمند است برای ما. ممنون و سپاسگزار شما. مورد آخری که میخوایم اشاره داشته باشیم است که مسئولین عزیز، ما در آستانه جشن آغاز سمستر خزانی ما هستیم. یک بخشی از برنامه امروز ما هم نهفته در اوست. ما خوشبختانه دانشگاه این زن خوشبختانه دانست است که در طول این مدت با توجه به تمامی چالش‌ها و مشکلاتی را که فراروی دانش آنلاین بود، نزدیک به 4 سال و چندین سمستر نصاب تطبیق کنه و کاری را که اینجا انجام میشه، خدماتی که عرضه میشه مطابق به کریکولم و مطابق به نصاب‌های تحصیلی هستند. در این سمستر خزانی هم ما تلاش زیاد ورزیدیم تا بیشتر بتونیم دختران را جذب کنیم و وارد دانشگاه این زن بسازیم. هرچند که در بیساری هست رشته های ما، یکی دو رشته ما تا هنوز هم فکر کنم جذب وجود داشت، اما بیشترین از رشته های ما دیگه ظرفیت وجود نداشت. نتونستیم که عزیزان خودم را که از تحصیل و از درس باز موندن دستشان بگیریم. و شمایی که تازه به دانشگاه این زن پیوستید، یادتان باشه که خوشبخت‌ترین هایی هستین که از بین حتی هزارها و 6,000 و 7,000 متقاضی که فرم
دانشگاه آنلاین زن خانه پوری کردن و به دانشگاه آنلاین زن میخواستن بپیوندن انتخاب شده، بر رشته‌های متفاوت انتخاب شده. انشالله که ارزش درسی که در اینجا داده میشه، تدریسی که میشه، ارزش از زیر بدانیم و به شکل درستش درسای خودتان را تعقیب کنین، از فرصت ها استفاده کنین. این فرصتی که امروز مساعد شده براتان فرصتی است که شاید کم نظیر باشه در شرایط فعلی افغانستان. دانشگاه آنلاین زن امروز وجیبه جامعه جهانی را داره در افغانستان انجام میده. کاری را که جامعه جهانی نتونست انجام بده امروز وظیفه دانشگاه آنلاین زن داره انجام میده. صحبت ها زیاد است، نمیخوایم به تفصیلات بریم چون برنامه لایف است و عزیزانی از طریق یوتیوب هم ما شما را میبینن، از طریق فیسبوک ها هم دنبال میکنن. اما وظیفه بسیار زیاد خطیر دانشگاه آنلاین زن در شرایط فعلی افغانستان به دوش گرفته و داره دوش 700 بیشتر از 700 نزدیک به 800 قاتل علمی افغانستان پیش میره. بنان پیوستنتان خیر مقدم گفته و ازتان توقع داریم مطابق با قانون، دیسیپلین و مقررات دانشگاه مد نظر گرفته مطابق با او درستتان پیش ببریم. و عزیزانی که ارتقای سمستر کردن مبارکباد میگیم. اینا هم قهرمانه درخشیده. دخترایی که در این شرایط درس میخوندن واقعا که بسیار زیاد سخت است که در چنین شرایط با درس بخونی و در چنین شرایط ادامه تحصیل بدی. بنان شما هم قهرمانانی هستین که خوبتر درخشیدین و خوب درخشیدین و بدون سکتگی درسایتان ادامه دادین. باز هم در ادامه راه براتون آرزوی موفقیت میکنم. ما در این سمستر هم محصلین داشتیم که فارغ شدن، اما بنابراین که گفتیم یک جشن فراغت بگیریم، قرار است بخیر در سمستر بعدی یا در ختم سمستر خزانی ما جشن فراغت هم داشته باشیم. دانشگاه آنلاین زن به جایگاهی رسیده است که با اسنادی که میتونه که بسیاری را صاحب شغل بسازه و اسناد خیلی زیاد معتبری را مد نظر گرفته که برای شما باید داده شود. کریکولم استاندارد را تطبیق میکنه. استادان و که جذب کرده است، استادان خیلی زیاد خوبی است که هر سمستر تعداد پروفسورای خیلی خوب و مشهور و پروفسور صاحبایی که در دانشگاه معروف دنیا تدریس میکنند به جمع ما میپیوندند. از اندوختهای از او به گونه‌ای که لازم است استفاده کنیم. وقت فرصتتان به بهانه‌های از اینکه ما اینترنت ندارم، ما تلفنم شارژ نداره از ضایع نسازیم. این فرصت‌ها کم نظیر هست و هر آن ممکن است که فرصت‌ها از شما گرفته شود. بنان باید استفاده کنیم. ما می‌بینیم که اساتید بزرگوار دیگر ما هم هستند، به جواب ما پیوستن. یک بار دیگر روز استاد و روز معلم بر از اونها هم مبارکباد میگم. حتما میل به صحبت خواهد داشته باشم. ما که بر از اونها میگذاریم صحبت کنم چون من قصد داشتم که در آخر صحبت کنم، اما بنابراین که مشکل تکنیکی که پیش آمد، استادانی که قرار بود که صحبت داشته باشن مایکشان باز نشد. امیدوار هستم که مشکل تکنیکی رفع شده باشد. مایک بر از اونها میدیم و همچنان یک نماینده انجمن دانشجویان هم خواننده شدن که صحبت داشته باشند. نمیفهم بان کوفی هستن. باز اگر فرصت بود در آخر پر از اونها هم فرصت بدن که با نمایندگی از دانشجویان میخوان کنم تشکری داشته باشن. یک بار دیگر روز معلم برای استادان و معلمین عزیز افغانستان مبارکباد میگویم و آغاز سمستر خزانی را هم مجسته بر شما مسئولین عزیز. وقتتان خوش، راحتان هموار. یک کهکشان سپاس از سخنان ارزشمند شما جناب رئیس صاحب محترم. معلم را بخش کردم، اولش هم محبت و آخرش هم محبت بود. نمیدانم چگونه شما را توصیف کنم. معلمان از جنس بلور، آسمانی و مهربان و چقدر شما واژه ها را آسمانی و زیبا می سازید. یک بار دیگر روزتان مبارک باد. حالا از دکتر صاحب محترم بومان علی یوسفی دعوت می نمایم تا ایراد سخن نمایند. سپاسگزار هستم از سخنان و رئیس مستفید شدیم. به نام خداوند جان و خرد
که از این برتر اندیشه بر نگذرد. خدایی که سرشار از آرامش است، طرفدار سرسبزی و دانش است. خدایی که از بوی گل بهتر است و از نور باران صمیمی تر است. و به نام آن که بندگان را به خطاب کرامت با هزاران لطافت می نوازد و به سوی خود فرا می خواند. سپاس و ثنای بی حد بر آستان صفات بی همتای احدیت که در کمال رأفت و در نهایت عطوفت رخصت سخن گفتن علمه البیان بر بندگان خود عطا فرموده است. سلام و عرض ارادت و شادباش دارم خدمت همه فرهیختگانی که با دستان مهربانتان مأمنی می سازیم سرشار از اخلاص و صمیمیت. شما برگزیدگانی که در مکتب ایثار درس سخاوت میدید و شما خوبانی که انسانیت را تفسیر میکنید و در صفحه دلهایتان وفاداری و از خودگذشتگی را رقم زده اید. آفرین بر شما باد که با یاری سبزتان اندیشه ها را بارور می سازید. دستان گرمتان را می فشارم و حضور ارزشمندتان را برای همیشه گرامی می دارم. تو شغل انبیا دار معلم، مقام کبریا دار معلم، برای خدمت و تعلیم دانش حضور بیریا دار معلم. هرچند سخن گفتن از معلم و مقام معلم بسیار سخت است، چون معلم نه تنها آموزگار دانش بلکه بیدارگر جان هاست. او پیام‌آور نور است در ظلمت جهل و پناه دلهای مشتاق در طوفان نادانی. در فرهنگ ارزشی ما معلم وارث رسالت پیامبران است، کسی که با واژه جهان را دگرگون می‌سازد و با نگاه امید را در دلها زنده می‌کند. شما استادان گرامی با هر کلامتان نه تنها دانش را منتقل می‌کنید بلکه روح را بیدار می‌سازید، نور را می‌افروزید و آینده را می‌سازید. شما معماران اندیشه اید و در هر کلاس چه حضوری و چه مجازی بنای آگاهی را بر دلهای مشتاق اساس می‌دهید. در روزگاری که ظلم و تحجر راه آموزش را بر دختران و زنان افغانستان بسته است، در زمانی که با محدودیت‌های بیجا و بیمورد حق تحصیل را از نیمی از جامعه ما دریغ کرده اند، دانشگاه آنلاین زن و رهبری رئیس پرتلاش و خستگی ناپذیرمان که همیشه با لب خندان در تمام برنامه‌ها داره میشن، جناب پوهنیار سالنگی